با درود به تمام دوستان، میخوام در این قسمت شما رو با 10 نکته جالب درباره کیم جونگ ایل آشنا کنم. امیدوارم براتون جالب باشه. شماره 1. تاریخ و محل تولد کیم جونگ ایل هنوز درست معلوم نیست. به نظر میرسه هیچکس دقیقا نمیدونه کجا و کی رهبر کره به دنیا اومده بود. بر اساس آنچه خانواده او در بین مردم و مطبوعات منتشر کرده بودند، کیم جونگ ایل در سال 1942 در روستایی در کنار کوهستان پایکتوی کره شمالی به دنیا آمده. اما ساکنان شوروی میگن مدارک و اوراق اونا نشون میده که کیم در سال 1941 در یک روستا در سیبری متولد شده. شماره 2. اولین حضور تایید شده کیم جونگ ایل در ملأ عام به اوایل دهه 70 میلادی برمیگرده. او در حال سپری کردن تعطیلات خودش در کشور مالت بود، جایی که او از دومینتوف نخست وزیر مالت به طور خصوصی زبان انگلیسی آموخت. شماره 3. در سال 1994 وقتی او جانشین پدر خود شد تا رهبر کره شمالی را در دست بگیره، به او بیشتر از 200 لقب رسمی اعطا شد. القابی نظیر ستاره راهنمای قرن 21، ژنرال اعظمی که از آسمان نازل شده، سیاستمدار شگفت انگیز، فرمانده همیشه پیروز، اراده آهنین و عالی ترین تجسم عشق انقلاب. شماره 4. وقتی اولین زمین گلف پیونگیانگ در سال 1994 افتتاح شد، افتخار انجام اولین بازی نصیب کیم ایل شد. پس از بازی عنوان شد و عملکرد خیره کننده ای داشته و گفته شده 17 محافظ رهبر کره شاهد عملکرد چشمگیر او بودند. شماره 5. در سال 2006 آمریکا در واکنش به آزمایش موشک هسته‌ای کره شمالی تحریم‌های علیه کشور تشدید کرد. آمریکا که از علاقمندی رهبر کره به کالاهای لوکس اطلاع داشت، برای ضربه زدن به او ورود 60 قلم کالا و خدمات لوکس از قبیل قایق‌های تفریحی، قایق موتوری و حتی تمرهای نادر رو به کره شمالی ممنوع کرد. شماره 6. علاوه بر این، آمریکا ورود تلویزیون‌های بزرگتر از 74 سانتی متر به کره شمالی رو نیز ممنوع کرد. اینم در جهت تحت تاثیر قرار دادن سبک زندگی کیم جونگ ایل بوده. رهبر کره شمالی عاشق فیلم بود. او مجموعه شامل 20,000 فیلم ویدیویی و دیویدی از جمله رمبو، جمعه 13 و مجموعه کامل آثار الیزابت تیلور را داشت. شماره 7. در سال 1987 کیم جونگ ایل دستور ربایش شینگ سانگ اوکی، کارگردان اهل کره جنوبی و همسرش را صادر کرد تا این دو ورژن سوسیالیستی فیلم گودزیلا، فیلم مورد علاقه او را بسازند. شماره 8. یک سرآشپز ایتالیایی که زمانی مستقیما برای رهبر کره کار میکرد، در مورد تجارب و خاطرات خود کتابی منتشر کرده. او در کتابش به برخی عادات غذایی کیم ایل اشاره کرده. سرآشپز برای خرید خاویار به ازبکستان فرستاده میشد، برای خرید گوشت به دانمارک و برای خرید انگور به چین و برای خرید انبه و پاپایا به تایلند فرستاده میشد. شماره 9. در سال 2000 یک نوع غذای جدید که توسط کیم جونگ ایل ابداع شد و گوگیگ پوپ یانگ نام داشت به مردم کره شمالی معرفی شد. در توصیف اون گفته میشد این غذا دو نون با گوشته، اما این همون همبرگر با ظاهری عجیب و غریب بود. در سال 2006 کیم جونگ ایل در تلاش برای جبران و مقابله با کمبود مواد غذایی انقلاب دیگری در حوزه غذایی ایجاد کرد و آن پرورش و تولید خرگوش‌های بزرگ بود. و شماره 10. یک وبسایت دولتی کره شمالی یک بار مدعی شد رهبر کره شمالی هرگز نیازی به قضای حاجت نداره، اما منبع این خبر بعدا حذف شد.